I believe that whether you're Persian, whether you're Aussie, whether you're an American like some of us in this room, that God has a destiny, a purpose, a calling on your life. مهم نیست که شما ایرانی هستین، استرالیایی هستین یا امریکایی هستین، خداوند برای شما یک هدف داره و برای زندگی شما یک خواندگی به خصوص داره. And I believe I'm looking at world changing. من دارم نگاه میکنم به افرادی که دنیا رو تغییر میدن، Kingdom bringing. و پادشاهی خداوند رو به زمین میآورند، Devil chasing. و به دنبال شیطان میدوئند، Spirit imparting. و در روح خداوند رو میارن وارد میکنن. Powerful. قدرتمند، افراد قدرتمند، changers of this world. Like, و افرادی که این دنیا رو تغییر میدن. now, you may not feel that way. شاید خودتون الان این احساس رو نکنید راجع به خودتون. I am certain that when Jesus called Peter, who was just a fisherman, that he did not feel that way. من مطمئنم وقتی که عیسی مسیح پتروس رو خطاب کرد که اون فقط یک ماهیگیر بود اون زمان، این حس رو نکرد. I'm certain that when Matthew, who is a thief and a crook and a partier, Jesus called him, he didn't feel like, oh, I can be used of God to change the world. مطمئنم وقتی که متی رو خطاب کرد، یک دزد و یک کسی که اهل پارتی و بزن به کوب بودش، وقتی اون موقع صداش کرد، اون خودش هیچ وقت حس نمی‌کرد که بتونه همچین اتفاقی بیفته، از اون خداوند استفاده کنه. I am certain that when Rahab the prostitute met some of God's people, مطمئنم وقتی که اون زن بدکاره راهاب دور و بر اون افراد بود، I don't think she believed that God had a unique calling and purpose for her life. اون موقع هیچ وقت به خودش فکر نمی‌کرد که خداوند برای زندگی او یک خواندگی به خصوص داره و زندگی او رو استفاده خواهد کرد. And what I'm saying is that before you believe in what God wants to do through you, قبل از اینکه بخواید باور کنین که خدا چه کاری میتونه از طریق شما انجام بده، it begins with what God believes about you. از اونجا شروع میشه که خداوند راجع به شما چه فکری میکنه. It begins with God's belief in what he can do through you. ایمان خداوند که چه کار میتونه بکنه از طریق شما. So I believe باور خدا که خدا چه کار میتونه بکنه. من that God believes ایمان دارم که خدا باور داره that he can use you میتونه از شما استفاده to بکنه do immeasurably که بتونه کارهای بسیار عظیم above رو all that you could ask him to do بالاتر از اون چیزی که حتی بخواید از او بپرسین که or انجام بدین، imagine in your wildest dreams. یا اینکه تصور کنین توی بزرگترین رویاهاتون. I believe that God believes in you. خداوند به شما قبولتون داره و میدونه که میتونید. God says, for I know the plans I have for you. چون خدا میگه من میدانم که چه برنامه‌ای برای زندگی شما دارم، To give you a hope, که به شما امید بدم، a future, آینده، to prosper you, و شما رو موفق کنم not to و harm پیروز، you. و نه اینکه بخوام به شما لطمه بزنم. And so you're not here by accident. پس اینجا اتفاقی نیست که شما امروز اینجا هستین. God has some promises for you. خداوند یک وعده هایی رو برای زندگی شما داره. And no matter how much land you've taken in your life, مهم نیست که چقدر چیزها رو به دست آوردین تا به امروز، چیزهای در واقع زمین روحانی رو امروز فتح کردین، به دست آوردین. God has more promised land for you. خداوند زمین‌های وعده بیشتری واسه شما در نظر Everybody داره. say, I'm not done. همه بگین با هم دیگه که من تموم نشده کارم. I'm not done. Right? Yeah. You have more. بیشتر هست You have واسهتون more. هست. So God comes to Moses خدا میاد به موسی and he's led the people out of Egypt. و اونها رو از مصر بیرون آورده. He's done miracles. اونجا درش معجزه‌ها But انجام they've been شد. in this kind of wandering season. ولی الان تو یه دونه فصلی هستن که همینجوری دارن These decades توی دههای سرگردانی هستن. where they felt like we're not at home. We're kind of are we refugees? That they're caught in this cycle in their lives where they know that they're not done yet. They're not home. توی فصلی هستن که میگن الان ما پناهنده هستیم، چی هستیم اینجا، میدونن که کار هنوز تموم نشده و هنوز به خونه نرسیدن و توی یه دونه سردرگمی خاصی قرار گرفته بودن. And so God comes and says, listen, I've got a land that I'm going to bring you into. It's a promise. و خدا هم میاد میگه که من برای شما سرزمینی دارم که به شما خواهم داد و اون سرزمین وعده هست. And God promises Moses, he said, I will bring you and this people into this land. و خداوند به موسی قول میده که میگه شما رو و اون آدم‌ها رو به اون سرزمین وعده میارم. So has anybody purchased land before? آیا تا حالا کسی زمین خریده اینجا؟ Yeah. So when you purchase land, you do a study on that land. وقتی که میخواین یه زمین بخرید میرین راجعش تحقیقات میکنین. Is it a good land? Can we build on it? Is it good for construction? We do نگاه- feasibility study. نگاه میکنین که ببینید آیا زمین خوبی هست، میشه روی ساختمون ساخت، چه کار میشه باش کرد، در چه در واقع شرایطی هستش. Okay, so that's what Moses does. پس موسی هم همین کارو He میکنه. picks 12 men.
12 نفر رو جمع and میکنه they go in to study the land, spy out the land. و میرن اونجا تا برن سرزمین رو چکش بکنن و ببینن که چی هست And اونجا. Numbers chapter 13 picks up the story. و در اعداد فصل 13 داستان رو ادامه میده. And I'm beginning at verse 17. If you want to kind of follow along, it's fine. و از آیه 17 میخوام شروع کنم اگه میخواین دنبال بکنید. But Moses gives these instructions. He tells the 12 spies, here's what I want you to do. و موسی اینجا به اون 12 نفر یا بهشون میگه که میخوام برم این کار رو انجام بدیم. He says, go see what the land is like. بریم ببینیم سرزمین چگونه است. Find out whether the people living there are strong or are they weak. نگاه کنید ببینید که افرادی که در اونجا ساکن هستند ضعیفن یا قویان. Are they few or are they many? آیا اندکن یا پرشمار و زیاد See what هستند. kind of land they live in. و در چه سرزمین دارن زندگی He میکنن. says, find out if it's good land or bad land. نگاه کنید ببینید خوبه یا بده. Okay, pause button. یه لحظه اینجا نگه دارین. If God says he's going to bring you into a land, اگه خدا میگه من شما رو به سرزمینی خواهم آورد، is there any question that it would be a good land? آیا سوالی هستش یا اینکه تعجب که میگیم فکر کنید که زمین خوبیه؟ If it's a promised land, اگه سرزمین وعده است، see, the whole idea that Moses had to say, go find out if it's good, تمام این در واقع فکری که موسی داره به اینا میگه بریم ببینید اونجا خوبه، it indicates داره ما نشون that the میده Israelites and Moses didn't fully trust that God had good plans for them. که اونها مطمئن نبودن که واقعا خدا نقشه‌های نیکی واسه اونها God داره یا wouldn't نه. bring them to a land that wasn't good. که God wouldn't bring them. No, he wouldn't Yeah. promise them a land that wasn't good. خداوند بهشون سرزمین رو وعده نمیده که خوب باشه. پس خواستم من چک کنم خودشون. So Moses says, find out if it has walls, or are they unprotected like open camps. و میگه بریم ببینیم در چه قسمتی شهر هست، آیا دیوار هست اونجا حصار داره یا حصار نداره، Is the soil fertile or is it poor? که ببینید خاکش غنیه یا فقیره، چه جور خاکی داره. He says, does it have trees? And he says, bring back some of the crops. Bring some samples back of the crops. و میگه که ببین درخت داره یا نه، قوی دل شده، قدری از میوه آن سرزمین رو بیاورید. بهش میگه یه سر از میوه ها رو با خودتون بیارید. And then notice in verse 20, the scripture puts in parentheses, it says, it just happened to be the season for harvesting the first ripe grapes. و اینجا میتونیم ببینیم تو آیه 20 که دقیقاً اونجا فصل نوبر انگور بودش. اون زمان دقیقاً فصل نوبر انگور بود. Just happened to be the season. حالا اتفاقی دقیقاً زمان موسم نوبر انگور اومده بود. There are no coincidences with God. هیچ وقت یه چیز اتفاقی با خدا انجام نمیشه. Nothing just happens to be. هیچ چیز الکی یهویی اینجوری نمیشه که او شد. How many of the steps of the righteous are ordered by the Lord? چند نفر شما میدونید که قدم‌های مرد عادل از طرف خداوند از قبل هماهنگ God شده. is intentional. خداوند میدونه که داره چه کار So it میکنه. didn't just happen to be the season of هدف harvesting داره. grapes. اینجوری نبودش که یهویی موسم نوبر انگور باشه. God intends that it's the season for harvesting grapes. خدا خواست که در اون زمان انجام Right. بشه. So when they come to the valley, it says they cut down a branch with a single cluster of grapes. و اینجا میگه که اومدن وارد شدن و انگور رو گرفتن آوردن. And it was so large, it took 2 men to carry those grapes on a pole. میگه که وقتی رسیدن آنجا شاخه یک خوشه انگور بر آن بود، بریدن و 2 تن از ایشان آن را بر تیرکی چوبی با قدری انار و انجیر هم کردند. All right, now imagine this cluster of grapes. حالا فکر کنید یه خوشه انگور رو So در 2 نظر grown بگیرید. men with a long pole carrying these grapes that are so heavy. و فکر کنید 2 نفر با یه تیرکی اینجوری گذاشتن این خوشه انگور رو گرفتن به این انقدرم سنگین. That's a lot 2 of نفر grapes. مردم گنده. پس ببین چقدر انگور بوده. That's big grapes. خیلی انگورای That's بزرگی a lot of بوده. grapes. خیلی Right. بزرگ. Now watch what they said to Moses. They said, "We entered the land that you sent us to explore." میگه که ما رفتیم به اون سرزمینی که خواستیم ما بریم و چکش بکنیم. And it really is a bountiful country. و میگه واقعا سرزمینی هستش که در اون چیزای میوه هستش، فراوانی هست. And it's a land flowing with milk and honey. و سرزمین شیر و شهد و عسل هستش. And they said, and here is the kind of fruit that it produces. و میگه این میوه هایی بود که اونجا در واقع داشت تولید میشد. So, listen, I couldn't go into the promised land. I couldn't go there, but I did go to the land of coals. من نمیتونستم به سرزمین وعده برم ولی رفتم سرزمین کولز اینا رو خریدم. I went to the valley of coals. رفتم مغازه کولز اینا رو گرفتم. And I brought back some of its fruit. و یه چند تا از اون میوه هاشو آوردم با Now, خودم. these aren't exactly the kind you have to carry on a pole, اونا در واقع اون جور انگورایی نیستن که بخوای روی چوب بخوای حمل کنی. but these are the biggest coals had. ولی اینا بزرگترینش بودن که مغازه کولز داشت. Right. Here's what I want to say to you.
This may not seem huge to you, این شاید به نظر شما اونقدر بزرگ نیاد، but God wants you to know, ولی خدا میخواد بدونید. Amin, امین. I've got grapes for you. برای تو انگور دارم. I've got grapes for you. Daniel, God دانیال، says, I've got grapes for you. خدا میگه واسه تو انگور دارم. Jeannie, جینی، God wants you to know, I've got grapes for you. خدا میخواد بدونی که برات انگور دارم. حمید، Hamid, I was going to get it. God's got grapes for you, خدا Hamid. واسه انگور داره. God's got grapes for you. Right back there. He's got grapes for you. What do I mean? God has more plans. خداوند بیشتر واسه شما نقشه ها رو داره. He has more calling. بیشتر خواندگی روی She شما wants داره. grape. He has more purpose. بیشتر هدف داره. He has more people for you to reach. بیشتر افرادی داره که میخواد بهشون دسترسی پیدا کنید. He has more resources. Here you go. I'm going to get it to you. He's got more resources. بیشتر واسهتون چیزهای فراهم خواهد کرد. He's got more provision. Right? Yeah. God's got grace for you. Masood. God's got grace for you, man. Ash. God's got grace for you, man. Yeah. Oh, did you get it? Here, it's coming. God's got grace for you. Oh, you too. You're getting it. Here, we'll do underhanded. She got your grape. Here. Oh, you got it. All right. Listen, what I'm saying to you چیزی که میخوام به شما بگم اینه. is God has more destiny, more people for you to impact. خداوند بیشتر واسه شما نقشه داره، افرادی داره که میخواد در زندگیشون تاثیر بگذارید. No eye has seen, که هنوز هیچ کس به چشم no ear ندیده، has heard, هیچ گوشی نشنیده، no mind can conceive هیچ فکری نتونسته of او رو what در بر God بگیره has in store. از اون چیزی که خدا For واسه those who شما believe it, در نظر who داره trust him, و برای کسایی که به او اعتماد دارن و and به او are ایمان called according دارن to his purposes. و طبق اراده او خوانده شدن. I'm saying God's got grapes for you, everybody. خداوند واسه همه شما انگور داره. He's got grapes for you. Yeah. And here's the really good news. Here's the really good news. و خبر خوش اینجاست. The grapes are reachable. انگورا دسترسی بهشون میتونی پیدا کنی. They're within your reach. جایی هستن که میتونی بهشون دسترسی داشته باشی. Now, here's the not so good news. اما خبری که اونقدرم زیاد خوب نیست اینه. The grapes are reachable, میتونی دسترسی پیدا کنی به انگورها. but verse 28, the people who are living there are powerful. و در آیه 28 میتونیم بگیم میگه اما مردمانی که در آن سرزمین ساکنن And نیرومند their هستند towns are large and fortified. و شهرها حصار دارن و بسیار عظیم هستند And we even saw giants there. و اونجا غول‌ها هستند که در اونجا زندگی می‌کنن و میاد وقتی که ریپورت میگن به موسی میگن اونجا غول‌ها هم بودن تازه. Giants. غول‌ها. Right? That's the not so good. Here's what I want you to know. The promised land is full of grapes. سرزمین وعده پر از انگور هست. اینو در نظر داشته باشید. But the land of grapes is اما also سرزمین اون انگور the land of the giants. سرزمین غول‌ها هم هست. So if you want the grapes, پس اگر انگور رو می‌خوای you have to face the giants. باید با غول‌ها روبرو بشی. The good news, the land is full of grapes. خبر خوش اینجاست که سرزمین پر از انگور هاست They're reachable. و قابل دسترسی هستن. But if you want the grapes, you've got to face the giants. ولی اگه میخوای بهشون دسترسی پیدا بکنی اول باید غول‌ها رو روبرو بشی. Now, I've come to learn something in my walk with Jesus. چیزی رو توی راه هم قدم زدنم با عیسی مسیح یاد گرفتم. There is never a moment in your life with God هیچ وقت زمانی نیست در زندگی شما با that خداوند you get to the place where there are no more giants to face. که به زمانی برسی که دیگه اونجا غول‌هایی نباشه که Am باشون I روبرو talking to بشی. anybody? آیا الان با کسی دارم صحبت می‌کنم؟ یعنی اون غول‌ها همیشه هستن تو تمام وقت. Now, you'll get moments, زمان‌هایی you'll میرسه، get seasons فصل‌هایی میاد where you can stop and pause and catch your breath, که وای میستی اونجا یه استراحت می‌کنی، نفس تازه and می‌کنی you can look back and see that God's been faithful. و می‌تونی برگردی نگاه کنی ببینی چقدر خداوند امین بوده. I faced that giant. و اون غول رو در واقع گذروندی، I got through that. ازش رد شدی، عبور And کردی God, you've been faithful. Thank you for your faithfulness. و خداوند امین بودی اونجا. مرسی And واسه you can امانتت. worship Him and it builds your faith. و در اون لحظه میتونی شروع کنی پرستش کردن و ایمانت And رو you تقویت just کنی. breathe in again. دوباره یه نفس عمیق تازه بکش چون که دیدی امانت خدا رو و اونجا استراحت رو میکنی. And then you turn around ولی وقتی دوباره برمیگردی and right in front of you و دوباره روبرود میبینی is another giant. یه غول دیگه است.
There's another battle to fight. و یک در واقع جنگ دیگه است که باید برام بجنگی و ایستی. Anybody feel like you just fought one battle, you turn around, you got another battle? آیا کسی هستش که تا این احساس بکنه که همین الان این جنگو تموم کردی تا برگشتی جنگ دیگه است؟ So there's never a season where there's no more giants to face. هیچ موقع فصلی نخواهد اومد که قولی درش نباشه که بخوای به جنگی باش. Because in Christ you never reach the fullness of the riches of Christ. It's always more God has in front of you. چون در مسیح هیچ وقت به اون در واقع جلال کامل نمیرسی. همیشه بیشتر هست که خدا میخواد بداره، بیشتر و بیشتر و بیشتر. So there's always a giant standing in front of you to intimidate you and stop you from taking ground in your life. و همیشه اون قول جلوی شما ایستاده که میخواد اون برکت رو که خدا برات در نظر گرفته ازت بدزده و ببره. How does the enemy work in your life? دشمن چجوری در شما زندگی ما کار میکنه؟ How do giants work? قولا چجوری کار میکنن؟ 3 ways. 3 راه. Fear, ترس، lies, دروغ‌ها and intimidation. و وسوسه ها. Fear, lies, and intimidation. ترس، دروغ‌ها. Okay. So this technique works on 10 of the 12 spies. و این تکنیک غول‌ها روی 10 تا از این در واقع جاسوسا که فرستاده شده بود، جاسوس میشه گفت بهشون، که فرستاده شده سرزمین رو چک بکنن، رو 10 نفرشون کار میکنه و اونا گول میخورن. So watch what they say. Verse 29. ببین آیه 29 چی میگه؟ The land we traveled through and explored will devour anyone who goes to live there. 29. عمالقیان در زمین نگب ساکنند. It says all the people we و saw در there کوهستان were زندگی huge. میکنن و کنایان نزد دریا و بر کنار اردن سکونت دارن و هر کسی که اونجا میگه در واقع دیدن خیلی بزرگ و غول بودن. Okay, now was that true? آیا این حقیقت داشت؟ Was it true that the land would devour anyone that tried to live there? No, because God said he was going to bring them into this land. آیا این حقیقت داشت که گفتن که این غولا هر کسی که اونجا بره میخوان بگیرنش؟ نه، چون که خداوند بهشون قول داده بود و وعده داده بود. But giants always question what God has said. ولی غولا همیشه اون یه در واقع اون وعده‌ای رو که خدا بهشون داده بود میبرن زیر سوال. So in your life, حالا توی زندگی شما I can't go up against the giants in my school. My school's too dark. من نمیتونم برم و بر علیه اون غولا وایسم چون که my school is too dark. My school is too oppressive, too dark. Yeah. چون که خیلی تاریکه، خیلی غول. My friends, their hearts are too hard. دوستای من خیلی قلبای سنگی دارن. The culture around us, it's too far gone. It's too lost. فرهنگ دور و برم دیگه عوض شده. دیگه نمیتونم باید مقابلش بایستم. My family's too broken. خانواده من انقدر شکسته شده که دیگه نمیتونم به جلوش The marriage is too far gone. ازدواج دیگه از دست رفت. My finances are too small. اون چیزای مالی من از بین رفت. My body's too sick. بدن من دیگه انقدر مریضه دیگه نمیتونم کاری باش بکنم. Our church is too small. کلیسامون خیلی کوچولوئه. So we can't go up against these giants. ما نمیتونیم وایسیم در مقابل این غول‌ها. Because if I stand up, I'll get eaten alive. چون اگه بایستم قشنگ یه لقمه چپم میکنن. Caleb and Moses said, no. اما کالیب گفتش نه. Caleb and Moses said, no, let's go up at once to take the land. گفت بیاین بریم یهویی بگیریم اون They said, سرزمین we can surely conquer it and take this land. ما مطمئن هستم که میتونیم بگیریم و به دستمون بگیریم اون سرزمین رو. Why did they say this? چرا اینا گفتن این حرفو زدن؟ Because God has promised. چون خداوند وعده داده. So he's faithful, he's promised. چون خداوند خدای امینی هستش و روی وعده‌هاش میسته. So the grapes are reachable. پس انگورا قابل دسترسی هستن. And the giants are defeatable. و غول‌ها رو میشه شکست داد. Now, it doesn't mean there won't be giants, but they are defeatable. You can beat them. معنیش این نیستش که غول‌ها نخواهند بود، بلکه باید بدونیم که غول‌ها رو میشه شکست داد. Now, 2 out of the 10, Moses and Caleb only. فقط 2 تا از اون 2 out of 12. Yeah, 2 out of 12. Yeah. 2 تا از 12 نفر بودن که فقط برگشتن که کالیب بود و موسی. Say we must go in. جاشوا یوشع ببخشید. We must go in. که ما باید بریم تو. و واقعا گفتن که ما باید بریم تو. Why? چرا؟ Because they cannot get the taste of grapes چون نمیتون they cannot out of their mouth. چون نمیتونن اصلا اون مزه انگور از دهنشون بیارن بیرون. قشنگ تست لمسش کرده بودن. See, they had tasted some of those grapes. چون بعضی از اون انگورا رو خورده بودن. They couldn't get the taste out. Oh, so good. Oh, good grapes. چون انقدر خوشمزه بود نمیتونن از دهنشون بزنن بیرون. See, can I say this? God will often give you just a preview.
خداوند خیلی وقتا میاد به شما یک تصویر رو پریویو رو just a taste, پریویو just a glimpse. میدونم مثلا قبل از فیلم هستش تبلیغ رو بهتون نشون میده. All right, let me say that. He'll give you an appetizer, میاد بهتون یه پیش غذا رو میده like a اول. little hors d'oeuvre. میاد اول یه پیش غذا رو میذاره All right, جلوتون just a sampling of the goodness to come. که از اون چیز خوبی که هستش رو یه تیکش A رو امتحان sampling کنید. of the calling. سامپلش کنید از اون خواندگی که برای شما در نظر A گرفته. sampling of the fruit that he wants to bring in your life. در واقع پیش غذای اون میوه‌ای که میخواد براتون در نظر میخواد تو زندگیتون And بیاره. just a few people will see it and believe it. اما فقط چند نفر کوچیک اونو میبینن و ایمان دارن. David got a preview of the call on his life. داوود در واقع اون خواندگی رو از زندگیشو پیش غذاشو دیده بود. He's out in the fields as a shepherd. اون یه دونه در واقع چوپان بود، داشت اونجا واسه خودش چوپانی And میکرد. God comes and gives him a glimpse of what is to come. He gets a little taste. و خدا میاد بهش یه دونه در واقع تصویر کوچیک از اون چیزی که واسش در نظر داره بهش نشون میده. God says, I'm going to make you a king. میگه من تو رو یه دونه پادشاه میکنم. David just gets a glimpse. داوود ولی فقط یه دونه تصویر کوچیک But then دیده he اون goes لحظه. back into the fields. و دوباره برمیگرده توی اون God زمین sends ها him back to shovel sheep poop و میبرتش دوباره همونجا دوباره چوپانیشو For میکنه، years. دستشویی گوسفندا رو تمیز until میکنه. he's mature enough to step into his calling as a king. واسه سالها این کار انجام میده تا زمانی که میرسه به اون بلوغی که بتونه یک پادشاه بشه. See, before the power, قبل از اینکه قدرت بیاد، before the promise, قبل از اینکه وعده بیاد، comes a lot of years of shoveling poop. سالهای زیادی از این میاد که باید اون دستشویی ها تمیز بکشه. Joseph had a dream. یوسف یه دونه چیز داشت، رویا داشت. Yeah. And God says, I'm going to make you the prince of Egypt. Like, you're going to be a prince. Your brothers and rulers, they're going to bow down to you. بهش گفته بود که در واقع در مصر همه در مقابل تو میان زانو میزنن و تو اونجا قانونگذاری میکنی توی مصر. He gets just a taste through the dream. و از طریق اون رویا یه ذره کوچولوی تصویری از اون چیزی که خدا واسش وعده داده بود رو میبینه. But before he becomes a prince, ولی قبل از اینکه بشه به اون در واقع قانونگذار مصر، he's got to press through some pits. باید از یه سری از این چاه‌ها بگذره. He's got to praise through some prisons. و توی اون زندان‌ها باید شروع کنه خدا رو پرستش He's کردن. got a taste. باید ولی چون که لمس کرده، چشیده. See, for some of you, God will give you just a preview, just a glimpse, برای بعضی از شما خداوند بهتون میاد یه تصویر کوچیکی رو نشون میده so that you taste and see a little bit of what he has for you. تا بچشید از اون چیزی رو که واسه شما داره، یه قسمت کوچیکی رو بچشید از اون تاثیر بزرگی براتون داره. And it's just enough to entice you to do what you have to do. و به یه اندازه‌ای هستش که شما رو در واقع بهتون قدرت بده تا اون کاری که باید انجام بدید رو انجام بدید. So that you can possess on a permanent basis که بتونید دریافت بکنید یه چیزی که همیشگی a است. place that you have just been visiting in the spirit. اون در واقع جایی رو، اون سرزمین رو یا اون تصویری رو که فقط رفته بودید یه دونه ویزیت کرده بودید، نگاه کرده بودید رو بتونید به صورت همیشگی برای خودتون دریافتش کنید. Some of us, بعضی از ماها you're just visiting a place in the spirit. الان در روح دارید اونجا رو، اون سرزمین فقط میرید مهمونی، انگار در واقع میرید ویزیتش کنید، خیلی That کوتاه God is مدت. calling you to dwell in. ولی خدا میخواد که در اون بمونید و استراحت کنید و اونجا بمونید، برای خودتون باشه. You're tasting a sample, الان داری یه تیکر رو تست میکنی، تستش میکنی، and God's saying, ولی خدا بهت میگه oh, there's a whole lot more where that comes from. خیلی بیشتر از اینا هستش. I want you to possess this land, not just visit it as a spy. من فقط نمیخوام بری اونجا به عنوان یه جاسوس این سرزمین رو نگاه بکنی یا ویزیتش کنی، میخوام واسه خودت بگیریش، در دست خودت بگیری، مال توئه. So he whets your appetite. پس میاد اونجا موقع اشتهات رو یه باش بازی میدید که رو بهت میده امتحان کنی. It's a taste of something better than what you've currently been filling up on. مزه بهتری داره از اون چیزی که تا به امروز داشتی ازش نوش جان میفرمودی. We get tied up in the things of the flesh. ما درگیر چیزهای نفسی میشیم. Unbelief. بی ایمانی. We get tied up in bitterness. توی تلخی. This brother offended درگیر me. تلخی میشیم. That sister offended me. فلان کس منو ناراحتم کرد. And so I'm not going into the land پس من دیگه نمیرم وارد اون because سرزمین my بشم. feelings are hurt. چون احساسات من جریه دار شدن. And we begin eating the bitterness. و شروع میکنیم اون تلخی‌ها رو خوردن. We begin eating the fruit that the enemy sows. و شروع میکنیم میوه‌ای رو خوردن که دشمن میخواد ما ازش بخوریم. Or we get caught up in pride. و درگیر غرور میشیم. Or we get caught up in being intimidated. I'm not able.
درگیری میشیم که خودمون رو کم ببینیم، بگیم من نمیتونم. See, some of you, you're right on the edge of a breakthrough. بعضی از شما دقیقاً سر لب مرزی هستین که دیگه همه چیز قرار داره عوض میشه واسهتون، ولی دم مرزین. You're right there. نوک مرزی. Listen to me. گوش کن. You are on the verge of stepping into a level that God has for you. شما لب مرز جایی هستید که خداوند همیشه واسهتون در نظر داشته. Why do you think the enemy is fighting you so hard? چرا فکر می‌کنید دشمن اینقدر داره با تو می‌جنگه شیطان؟ Why do you think he's messing with your mind so much? چرا فکر می‌کنید اینقدر با فکرت داره بازی می‌کنه و اذیتت می‌کنه؟ Because the enemy has to work to overwhelm you, چون میخواد شیطان کار بکنه تا تو رو از خودت بیخود بکنه to deceive you, و تو رو بخواد گولت بزنه، to فریبت convince you to بده stop. و بهت بگه که همونجا نگه دار و بخواد بیاد گولت بزنه که همونجا دست نگه دار. Because he knows you've gotten a taste. چون میدونه تو یه مزهشو چشیدی. He knows that you've seen a glimpse of it. چون میدونه یه مقدارشو دیدی. And the enemy knows و شیطان میدونه if I don't stop her, اگر اونو نگرش if I ندارم، don't stop him, اگه اونو نگرش ندارم، he's going to believe God, او به خدا اعتقاد خواهد، And یعنی he's که قبولش میکنه ایمان actually going to take this land. و میاد این سرزمین رو تصاحب میکنه. You're right there. ولی شما لب مرزی. Caleb and Joshua said, we've gotten a taste. کلاب و یوشع گفتن که ما تیستش کردیم، And کالب we و can یوشع، go up, and we must go up and take this land. و گفتن ما باید بریم و این سرزمین رو تصاحب بکنیم. The scripture says, but the other men who explored the land with them, اما مردانی که همراه او رفته بودن they disagreed. گفتن ما رو توان مقابله نیست. گفتم قبول اینا درست نمیگن. We can't do it. ما نمیتونیم کار انجام They said, بدیم. we cannot go up against them. نمیتونیم برای اونا بیستیم. They said, they are stronger than we are. گفتن که اونها از ما نیرومندترن، They're, قوی‌تر از they're ما bigger than هستن، we are. بزرگتر از ما هستن. So notice 10 out of the 12 are not willing to go forward. پس 10 تا از این 12 تا نمیخوان برن جلو و میخوان همونجا وایسن. Now, I read this story and I think, God had promised them the land. What's wrong with these guys? من وقتی این داستان رو میخونم میگم خدای تو بهشون وعده داده بودی، مشکل اینا چیه الان دقیقاً؟ All right, but before we judge them too harshly, ولی قبل از اینکه بخوایم زیادی قضاوتشون بکنیم، understand, they were actually being logical. اونا داشتن با در واقع They were being realistic. با منطق خودشون داشتن میرفتن جلو. What they were, دو چهار تا میکردن. most of what they're saying was actually true. خیلی از چیزایی که داشتن میگفتن و ریپورت میدادن درست بود، حقیقی بود. The facts were, حقایق این بود که they were larger than them. غول‌ها خیلی از اونا بزرگتر بود. Militarily, they were stronger than them. اون ارتششون خیلی قوی‌تر از اینها بود. Physically, they were huge. از نظر جسمی اونا خیلی گنده‌تر بودن. So what they were speaking was factual. پس اون چیزهایی که داشتن میگفتن حقایق بودش. They were bigger than them. واقعا از اونا بزرگتر بود. Right? The bigger the giant in your life, the bigger the destiny. هر چقدر که غول‌ها در زندگی شما بزرگتره، اون خواندگی شما عظیم‌تر هست. The bigger the devil, the bigger the destiny. هر چقدر که شیطان بزرگتره، خواندگی شما See, عظیم‌تر است. Moses and Joshua, or if they're going to enter the promised lands, Caleb's going to enter the promised land that God has for them, they're going to have to fight real giants, not imaginary ones. کالب و یوشع می‌دونستن که اگه بخوام برن اونجا باید مقابل این غول‌هایی که واقعی و حقیقی هستن بایستن و اونها رو بجنگن. They're going to have massive obstacles standing in the way. یه در واقع مانع‌های خیلی قوی و بزرگی جلوشون بود. Canaanites, Hittites, Jebusites, Girgashites, Amorites, whatever you're saying. تمام اون در واقع غول‌هایی که جلوشون بود. Okay. Can I let you in on a secret? میخوام بهتون یک در واقع رازی رو بگم. Okay. Their real enemy was not the Canaanites دشمناشون در واقع اون غولایی که اسمشون or the Hittites or the کنعانیان نبودن. Jebusites. The real enemy was not the giants. دشمن اصلی غول‌ها نبودن. And your greatest enemy is probably not who or what you think either. و اون دشمن واقعی در واقع میتونم بهتون بگم اون کسی که الان شما فکر میکنید یا اون چیزی که الان شما فکر میکنید نیست. Your greatest enemy is not your parents. دشمن بزرگ شما توی زندگیتون پدر مادرتون نیستن. It's not your ex-spouse, your ex-wife or your ex-husband. زن قبلی یا شوهر قبلیتون نیست. It's not the childhood bully. یا اون کسایی که تو بچگی شما رو مسخره کردن و آزار رسوندن. It's not the person that posted mean things about you on Facebook or social media. اون کسی که رفته چیز خیلی بد راجع به شما توی اینترنت نوشته، رو فیسبوک و جای دیگه. It's not even the childhood pain that happened to some of you.
یا اینکه اون دردی که توی بچگی به شما اومد. It's not the abuse that happened in your life. یا اون تجاوزی که به شما در بچگیتون It's not شد. the person that betrayed you. اون شخصی که اومد و شما رو در واقع بهتون پشت کرد، خیانت کرد. It's not even your own failures or your own sins or your own past. حتی اون اشتباه‌ها یا اون خطاهای زندگی شما یا اون کارهایی که تو گذشته شده نیست. God says you may have to face those giants. خدا گفته که بهتون میگه که باید مقابله بکنید و وایسین جلوی اون غول‌ها. You may have to go toe to toe with them. و بعد بری اونجوری کله به کله شاخ به But شاخ that's not باشی. what you have to face. That's not your real enemy. ولی یادتون باشه که اون دشمن واقعی نیست. God says that's not what you really have to fight. در واقع اون چیزی نیست که شما باید واقعا بجنگی باهاش. God says, let me tell you what you're going to have to fight. خدا میگه بذار بهت بگم که چه چیزی هستش که باید بجنگی جلوش بایستی. Fear ترس and discouragement. و در واقع ناامیدی. Fear and discouragement. ترس و ناامیدی. This is why God says over and over and over to his people. این چیزی هستش که خداوند همیشه پشت سر هم دیگه به مردمش میگه. Have I not commanded you? آیا من به تو نگفتم که؟ Commanded. فرمان ندادم بهت. Be strong. قوی باش. Be courageous. با جرأت باش. Do not be afraid. نه ترس از چیزی Do not be discouraged. و از چیزی ناامید نشو. For the Lord your God is with you wherever you go. چون خداوند خدای تو همه جا با تو هست، هر جایی که میری. Have I not commanded you? آیا من اینو به شما فرمان ندادم؟ Now, if you don't get crystal clear on this, اگر توی این واقعا شفاف نشه واسهتون، you can spend years of your life fighting the wrong enemy, سالها میتونی بگذری و دشمن اشتباه رو باش بجنگی fighting the wrong things. و چیزهای اشتباه رو باشون بجنگی. Now, listen, I cannot help من نمیتونم کمک کنم times when I feel afraid. زمانهایی که در واقع ترس برام هست. I can't help if something frightens me or if a truck pulls out in front of me on the interstate, I can't help but feel fear. زمانی که واقعا یه چیز بزرگی جلوی من داره منو میترسونه، یا مثلا من تو اتوبان دارم میرم یهو یه ماشین تریلی 18 چرخ میاد پیش جلوی من، خب ترس میاد بر من. Feelings come. احساسات میاد، فراموش نکنید. Feelings of fear comes. احساسات ترس میاد. Feelings of discouragement come. احساسات ناامیدی میاد. And get this, God didn't say to them, do not feel afraid. خدا بهشون نگفتش که احساس ترس He didn't نکنید. command them never feel discouraged. فرمان بهشون نداد که احساس He ناامیدی commands us, نکنید. do not be afraid. بلکه فرمان میده که نترسید، نه Do اینکه not احساس ترس نکنید. be discouraged. ناامید نشید، نه اینکه احساس ناامیدی نکنید. What does he mean? منظورش چیه؟ You can have an amount of fear without fear having you. شما میتونید یه مقدار در واقع ترس داشته باشین قبل از اینکه ترس بیاد شما رو در بر بگیره و اون بیاد بر شما غلبه بکنه. You can feel discouragement without becoming owned by discouragement. میتونی احساس ناامیدی بکنی بدون اینکه در واقع ناامید بشی و ناامیدی بیاد تو رو در بر بگیره و تو رو کنترل بکنه. See, emotions are real. احساسات حقیقی است. What you feel is real, اون چیزی که احساس میکنی حقیقی است. but it doesn't mean it's factual. ولی این معنیش نیست که حقیقی، یعنی اینکه واقعی هستش. Now listen, your feelings are real, احساساتتون حقیقیه، they're just not fact. اما احساساتتون واقعیه ولی حقیقت نیستش. This is why we're being sanctified, transformed. به خاطر همینه که ما توی تبدیل هستیم. So that our تقدیس میشیم. داریم تو our پروسه emotions- تقدیس قرار گرفتیم. our emotions are not governing our lives. احساسات ما زندگی ما رو در واقع کنترل نمی‌کنن و اون هدایتشون نمی‌کنه. They're not dominating our spirit man. و نمیان روی اون روح ما غلبه بکنن. See, all the facts told them, تمام حقایق میگن we can't take this land. ما نمیتونیم این سرزمین رو They بگیریم. are bigger than we are. اونا خیلی بزرگتر They از are ما. stronger than we are. اونا خیلی قوی‌تر از ما هستن. We cannot do this on our own. ما به تنهایی عمرن بتونیم این کارو All بکنیم. of that was true. تمامش درست بود. They just forgot one thing. ولی یه چیزی رو فراموش کردن. They were not on their own. اونا تنها نبودن. God said, do not be afraid. I am with you. خدا گفت نترسید، من با شما هستم. I will go before you. من قبل از شما I میرم will اونجا. bring you into this land. من میبرمتون تو اون You're going to سرزمین. face the giants, but I'm going to be right there with you. وقتی که وای میسین مقابل اون غول‌ها من همونجا کنارت وایسادم. They forgot that God said, if I'm for you, یارشون رفته بود که خدا هم گفته اگر من با who شما can be هستم against you? کی میتونه بر ضد شما؟ No weapon formed against you will prosper. هیچ در واقع
هیچ اسلحه‌ای نمیتونه بر مقابل شما All بایسته. right. But 10 of them start walking by their feelings instead of by faith. 10 نفرشون روی احساساتشون تصمیم گرفتن و قدم زدن به جای اینکه روی ایمانشون قدم بزنن و And بایستن. they get afraid, و از این میترسن and their feelings و احساساتشون turn the facts اومد اون حقایق رو ultimately into a fantasy in their minds. شروع کرد به یه دونه در واقع فانتزی توی فکرشون ساخت And they begin to believe the lie, و این دروغ رو باور کردن. and they say, 10 people say to all of the nation of Israel, و 10 نفر اومدن به تمام قوم اسرائیل اینو گفتن we can't do it. غیر ممکنه ما این کارو بتونیم بکنیم. نمیتونیم. And listen to me. گوش کنید لطفاً. Life and death are in the power of the tongue. قدرت مرگ و حیات در زبان شماست. 10 people 10 نفر out of millions از میان اون میلیون ها نفر said we cannot do what God said we can do. اومدن اعلام کردن ما نمیتونیم اون کاری که خدا گفته میتونیم انجام بدیم انجام بدیم. And 10 people who came under fear و اون 10 نفری که اومدن زیر ترس caused millions باعث شدن که میلیون ها نفر to follow their unbelief. اون بی ایمانی اونها رو دنبال And بکنن. millions of people did not enter the land و میلیون ها نفر وارد سرزمین نشدن because 10 به خاطر 10 نفر sowed fear and doubt. اومدن در واقع ترس و ناامیدیشون قدم What am I برداشتن. saying? چی دارم میگم؟ You can talk yourself out of the very promise God is trying to bring you into. شما خودتون میتونید شخصی باشین که باعث بشین از اون چیزی که خدا واسهتون در نظر داره وارد نشین و نرین توش. You can talk yourself out of it. میتونی خودت به خودت قبول بکنی که آقا نباید برم اون تو. So Israel spends 40 years walking around on the edge looking into a promise that God said they could have. قوم اسرائیل 40 سال داره میگرده دور اون مرزی که کنارش که خدا بهش گفته بود این سرزمین وعده توست و من به تو اینو خواهم داد، ولی داره هی دور خودش میچرخه. But they're looking at everything around them ولی به همه چیز اطرافشون دارن نگاه میکنن instead of the God who said I am with you. به جای اینکه به خدا نگاه بکنن دارن به چیزای اطرافشون هی نگاه میکنن. Now watch what they say. خدایی که بهشون گفته من با شما هستم. Watch what they ببینید say. چی میگن اینجا. They said we looked at these giants اومدن گفتن که ما به این غولا نگاه کردیم and we seemed like grasshoppers in our own eyes. و گفتن که ما مثل در واقع ملخ‌ها هستیم تو چشای خودمون. And they said and that's what they thought too. و اونا هم همین فکر کردن راجع به خودشون. We seem like grasshoppers in our own eyes. که ما مثل ملخ‌ها میمونیم And that's what they thought about us too. و اونا هم راجع ما همین مثل ملخ‌ها به ما نگاه کردن. ما خودمون مثل ملخ‌ها دیدیم در مقابل اونا هم تازه مثل ملخ‌ها به ما نگاه کردن. Wait a minute. How could they possibly know what they were thinking about them? چطور اینا با خودشون اومدن گفتن که اونا چه فکری می‌کردن؟ از کجا می‌دونستن که غولا راجع به اینا چه فکری می‌کردن؟ از کجا می‌دونستن؟ See, they looked at the facts. They're bigger than us. نگاه کردن خب دیدن آره خب این واقعیت داره. اونا از ما بزرگترن. And their fear creates a fantasy in their mind. و ترسشون باعث شد که یه تصویر خودساز بعد از خودشون یه تصویر بسازن واسه اون جمعیت. They think we're like grasshoppers. و اومدن گفتن اونا فکر می‌کنن که ما ملخ‌ها هستیم. See, listen. The problem was not with what these other people thought about them. مشکل این نبود که اونها غولا راجع به اینا چی فکر The می‌کردن. problem was what they thought about themselves. مشکل این بود که خودشون راجع به خودشون چی فکر The می‌کردن. problem was not how these giants saw them. مشکلی نبود که غولا به اونا چه جوری نگاه The می‌کردن. problem was how they saw themselves. مشکل این بود که اونا خودشون چه جوری به خودشون نگاه می‌کردن. These are the people of God. اینا مردم خدا بودن. اینا فرزندای خدا بودن. They're called. خوانده They're شدن. chosen. انتخاب They have شدن the presence of God. و حضور خدا رو داشتن. And they compare themselves ولی خودشون رو مقایسه to کردن one of the ugliest, با یه سری از nastiest زشترین و little بدترین insects on the planet. و خودشون اومدن مقایسه کردن با این در واقع حشره‌های کوچولو ملخ. Some of you, بعضی از شما you hear what God says about you. میشنوی خدا چی داره میگه راجع به شما He's giving you a taste of what's before you. و داره اون مزه چیزی رو که برای شما در نظر داره رو بهتون داده بچشید You know that He's for you and He's called you. و میدونید که خدا با شماست و شما رو خونده You belong to Him. و متعلق به او هستید But you still look at yourself ولی به خودت نگاه میکنی and you say, I'm just a little grasshopper. و میگی من فقط یه دونه ملخ هستم. I'm just a weak little grasshopper.
من یه ملخ کوچولوی ضعیف. Some of you, the enemy has so messed with you. بعضی از شما انقدر شیطان باتون اذیتتون کرده، Lied to you. دروغ بهتون گفته، Caused pain in your life. درد تو زندگیتون آورده، Betrayal. خیانت کرده، Wounds. Hurt. زخم‌ها، دردها. I know what I'm talking about. من میدونم دارم چی میگم. From about 7 years old till about 9 years old. 6 to about 9. از 6 سالگیم تا 9 سالگیم I experienced incest and molestation in my life. تجاوز رو تجربه کردم تو زندگیم. The enemy put a target on my back. شیطان یه دونه هدف گذاشته بود پشت من. And I saw myself as so powerless, so weak, انقدر خودم رو ضعیف دیدم اون موقع ها that some years later, a teacher saw that vulnerability in me. و چند سال بعد یه معلم اومد این ضعف رو در من دید And that teacher ended up violating me. و اون معلم هم همون کار انجام داد با من. And I remember some years later, I was so broken as I was just becoming a teenager, and I went to a pastor to tell what I was going through and what had happened in my life. و چند سال بعد که یه ذره سنم بالاتر شده بود، تینیجر بودم، رفتم به یه کشیش که اعلام بکنم که چه اتفاقی واسه من افتاد وقتی بچه بودم. And that pastor took advantage of that counseling situation. و اون کشیش هم از من سوء استفاده کرد. And molested me in his office. و توی دفترش منو تجاوز کرد. I remember یادم میاد laying there thinking, I am not worth a piece of dirt. من ارزش یه تیکه خاکم ندارم، به خودم میگفتم اینو. I have no value. من اصلا هیچ ارزشی ندارم. I remember thinking there's nothing that good will come out of my life. هیچ چیز خوبی از زندگی من بیرون This نمیاد. is just my life. این زندگی منه دیگه، آخرش هم همینه. And for years, برای سالها I lived out of that view of myself. خودم رو به اون لنز نگاه I میکردم. lived out of that pain. از اون درد به خودم نگاه میکردم. And I began to see myself through that pain. و از اون درد به خودم نگاه میکردم و از اون I زاویه. thought, I'm just going to eat dirt the rest of my life. تا آخر عمرم همین. Some of you, I don't know what pain is in your life or what you've experienced. نمیدونم چه چیزی رو تجربه کردید، چه دردی رو تو زندگیتون تجربه کردید. I don't know what dreams have been crushed in your life. نمیدونم چه رویاهایی تو زندگی شما خراب شده. I only know this, that God's people are not grasshoppers. ولی اینو میدونم که فرزندای خدا ملخا نیستن. God said, I have a land filled with grapes for you. خدا به شما وعده داده که من Good fruit. سرزمینی دارم با میوه‌های خوب پر از انگورها. And grasshoppers don't eat grapes. و ملخا انگور نمیخورن. People eat grapes. انسان‌ها انگور Men and میخورن. women of God eat grapes. زنان و مردان خدا Not انگور میخورن. grasshoppers. نه ملخها. They forgot who they were. اونا یادشون رفته بود که کی They بودن. forgot who was with them. یادشون رفته بود که کی They همراهشون forgot هست. their identity. هویتشون رو فراموش That کرده they were بودن sons, که اونا they were پسران daughters of God. دختران خدا هستند. They were not bugs and they were not worthless. اونا حشرات بی ارزش نبودن And they were not weak. و اونا ضعیف نبودن. They had the power of God on their اونا side. قدرت خدا رو داشتن همراهشون. Same is true of us. و همین راجع به ما هم We will همینطوره. park outside of the promises of God. We'll look outside from the outside in. ما از بیرون نگاه میکنیم به داخل And we're staring at these promises, و داریم به این وعده ها نگاه but میکنیم we're talking ourselves out of entering into them. ولی به خودمون میگیم نه نمیخواد بری واردش اونجا بشی. خودمون رو گول میزنیم که وارد نشیم. We talk ourselves out of the very promises God's trying to bring us into. دقیقاً همون قولایی که خدا بهمون داده میگیم نمیخوام برم واردش بشم. Friends, can I say to you, that's why we have a talking Holy Spirit. دلیلش اینه که ما یه روح القدسی داریم که با ما صحبت میکنه. Because while we're talking ourselves out of it, چون زمانی که ما خودمون داریم به خودمون گول میزنیم the میگیم Holy نکن، Spirit is talking to your head روح القدس میاد با فکرت and to صحبت your میکنه spirit, و در روحت صحبت saying, میکنه. listen, when all of hell comes against you, میگه وقتی که تمام چیز بر علیه تو when the بلند enemy میشه tries to destroy you, و میخواد بیا تو رو از بین ببره و نابودت when کنه، other people are used in your life to crush you,
و از دیگران استفاده میکنه که بیان تو رو لهت بکنن when they betray you, و بیان تو رو در واقع پشت بت بکنن when all of hell is busting loose, و همه چیز بر علیه And تو you به هم wanna میخوره quit? و تو میخوای دیگه ترک and you کنی want to give up on God, میخوای خدا رو هم or بیخیال you want to شی give up on ministry, خدمت رو بیخیال or you شی give up on your dream, رو رویاهات or give بیخیال up on شی marriage. رو ازدواج بیخیال شی And God says, no, the Holy Spirit says, you stop talking to yourself روح القدس میگه اینقدر با خودت این چیزا رو and نگو you start listening to my voice. و چون که شروع کردی با And I'm خودت saying صحبت you don't کردن quit, به من گوش don't نمی‌کنی give up, و من میخوام بگم ترک don't believe the نکن lie. رها نکن There دروغ‌ها رو are گوش real کن giants in front of you. شاید قول‌ها جلوی تو But باشن don't you stop and don't you camp outside the land. ولی همونجا بیرون سرزمین نمون God's saying, I've got grapes for you. خدا میگه من واسه شما انگورها رو دارم So stop eating the junk that the devil keeps giving to you to eat. پس انقدر آت و آشغالایی که شیطان واسط گرفت گذاشته جلوت نخور The grapes are reachable. انگورها قابل دسترسی هستن The giants are defeatable. میتونی قولها رو بر مقابلشون بیستی و پیروز بشی در And the مقابلشون grasshoppers و اون ملخها are treatable. میتونن درمان بشن You can exterminate them. میتونی can exterminate them. سمپاشیشون کنی You can kill them. Listen, God says, listen to me. God says, I know what the facts say. خدا میگه من میدونم اون واقعیت ها چی هست Right now, the Holy Spirit's speaking over some of you. همین الان روح القدس میخواد با شما I بگه know what has happened to you. من میدونم چه اتفاقی بر I شما know افتاده what your past is. من میدونم گذشته چی شده I بر know what شما you've got. میدونم چی I شده به know what تو you don't got. میدونم چی I اتفاقی know بر your تو افتاده strengths. میدونم I know your weaknesses. قوت و ضعفت رو I میدونم know what the past says. میدونم گذشته چی But میگه I am telling you, ولی اینو میخوام بهت بگم this is what your future looks like. If آینده you تو do این not شکلیه. give up, don't you lie down, don't you quit, کم نیار ادامه بده من don't میدونم you let آینده the enemy keep you outside of your promise. اجازه نده که دشمن تو رو از اون وعدت خارج کنه Have I not commanded you? آیا من به تو این وعده رو ندادم Be strong, که قوی باش نه بهت فرمان ندادم courageous. آیا بهت فرمان for ندادم the که Lord قوی your باش و با God جرأت is باش with you. چون خداوند خدای تو با تو هست Wherever you go. هر جایی که قدم بذاری و بری Catch it. دریافتش کن همین الان God says, wherever you have the boldness to go, هر جایی که جرأت داری قدم بذاری درش I will go with you. من با شما میرم See, God promises you his presence always, خداوند همیشه حضورش رو به شما وعده داده but experiencing his plan ولی تجربه کردن وعدهش is conditional. یه کاندیشن داره کاندیسیون داره God says, for I know the plans that I have for you. خدا میگه من میدونم چه وعده‌ای برای شما دارم Plans to give you a hope in the future. وعده من اینه که به شما امید و آینده‌تون رو See, بدم God wants to give it to you. خدا میخواد به شما بده But how far you will go into his plans is up to you. ولی به شما ربط داره که چقدر میخوای وارد اون وعده هاش بشی It's up to you how far you're willing to walk into the future that he has for you. به شما ربط داره که چقدر میخوای در اون آینده که واسه در نظر گرفته قدم بزنی All right, lean in. بیاین لطفا توجه کنین همگی Your future, آینده شما the destiny God has for you, اون آینده که واسه زندگی شما خدا داره it doesn't just fall into your lap. یهویی همینجوری از آسمون نمیپره بیاد پایین It's not just automatic. اتوماتیک نیستش که It یهویی doesn't بیاد. happen like magic. مثل یه دونه ماجیک جادو نیست معجزه نیست People create futures. انسان ها آینده رو میسازن What do I mean by that? منظورم چیه It's something you create. این چیزی است که شما خلقش میکنید See, God doesn't create futures. خداوند آینده ها رو خلقشون نمیکنه God creates opportunities. خداوند برای شما موقعیت ها رو فراهم میکنه و God میسازه creates open doors. خداوند درهای باز رو واسه شما خلق میکنه We choose whether we will walk through them. ما انتخاب میکنیم که وارد اون درها بشیم یا نشیم God opens doors. خدا درها رو باز He میکنه invites you. دعوتتون He'll میکنه give you a taste. بهتون یه ذره مزهشو He'll say میده the grapes are available. میگه انگورا آمادن The door دسترسی is open. در بازه Yes, there are giants. درست قولها It is هستن up to you whether you will walk into this land. ولی ربط به شما داره که میخوای واردش بشی یا نه And Joshua and Caleb said, let's go. یوشع و کالب گفتن که بریم And 10 said, no.
و اونا گفتن نه، 10 نفر دیگه گفتن نه. And millions of them did not go into their future. و میلیون ها نفر وارد اون وعده نشدن. God didn't create that. خدا این کارو نکرده بود. They created that اونا future خودشون واسه خودشون اینو خلق کردن. out of unbelief. از روی بی‌ایمانی. People create futures. انسان‌ها هستن که آینده رو خلق میکنن. Let me illustrate. میخوام براتون این مثال بزنم. God doesn't think your thoughts. You do. خداوند فکرای شما رو فکر نمیکنه، شما این که فکر میکنید. God doesn't form your habits. You do. شما این که اون عادت‌هاتون رو میسازین. God does not make your decisions. خدا نمیسازه. تصمیم You شما do. میگیرین، خدا نمیگیره. شما تصمیم میگیرید. God does not speak our words. We do. خدا کلامات رو صحبت نمیکنه به جای ما این که صحبت میکنیم و دهنمون خارج God میشه. doesn't choose what job you take. You do. خدا انتخاب نمیکنه که چه کاری رو میگیرین، خود شما هستین که انتخاب میکنید چه کاری رو انجام God بدید. doesn't choose what you choose to study. You do. خدا انتخاب نمیکنه که چه رشته‌ای رو میخواین بخونین، خودتون رشته‌تون رو انتخاب God کنید. didn't choose who you dated. You did. خدا نگفت که برو با کی God دیت بکن، خودت doesn't دفعه دیت choose who کردی. you marry. خدا نگفت برو با کی ازدواج کن، خودت انتخاب do. کردی. You do. See, God gives you the ability to shape and create your future. ولی خدا به شما در واقع اون ابزار رو میده که بتونی آینده‌ت رو بسازی باهاش. And this is where you have a decision to make. و اینجاست که شما باید یک تصمیم بگیرید. Many dreams خیلی رویاها have not been fulfilled in our lives. در زندگی ما انجام نشدن، Not because of God, نه به خاطر خدا، but because of our unbelief. بلکه به خاطر ایمان خودمون. Many things that God has purposed for churches to do, خداوند خیلی در واقع اهداف داره واسه کلیساها for که men انجام and بدن. women of God to do, برای زنان و مردان خدا. have not been fulfilled in our lives. ولی انجام نشدن تو زندگی هامون. But it's not because God didn't create the future. ولی اون به خاطر این نیستش که خدا نساخته اونا رو، It's because we did not enter into that future. بلکه به خاطر اینکه ما وارد اون نشدیم. What if I fail? چی میشه اگه من موفق نشم؟ What's around the corner? چی میشه اون ور قضیه؟ See, Moses and this whole generation, they don't enter in because of their unbelief. موسی و تمام اون نسلشون وارد نمیشن چون که قبول کردن اون بی‌ایمانی ها رو. And God offered them the future. خدا هم بهشون The داده بود promise وعده was رو. there. وعده اونجا بود. They just refused to enter into it. ولی اونا فقط نخواستن که واردش بشن. So years later, God now comes to Joshua. حالا سالها بعد خدا به یوشع میاد. He says, Joshua, میگه یوشع، the previous generation, نسل گذشته they chose to sacrifice their future. انتخاب کردن که آینده خودشون رو در واقع قربانی کنن و بیخیالش شدن. But my promise still stands. اما وعده من هنوز The سر door جاش is still هست. open. در هنوز The بازه. land is still there. سرزمین هنوز The اونجاست. grapes are still there. انگورا سر If جاشونه. you want them, اگه میخوایشون go get them, Joshua. برو بگیرشون یوشع. So he says to Joshua, و بهش میگه یوشع، I will give you. من به تو میدم. Same thing he said to Moses. I will give you. همون چیز رو به موسی گفت دقیقاً. گفت You من gotta وعده choose تو it. You have to choose it. ولی باید انتخاب کنی. But I will give you ولی من بهت میدم every place that you set your foot. همه جایی رو که تو درش قدم بزنی مال توئه. Here's what God will not give you. چیزی که خدا بهتون نمیده اینه. He cannot give you the place where you will not set your foot. جایی رو که توش قدم نذاری من نری. He says, the land is there. سرزمین اونجاست، زمین اونجاست. Every place that you have the faith to follow me into. و هر جایی که ایمان داری که با من قدم بزنی و بری اونجا منو دورمال And کنی set your foot down on what I've called you towards. و پات رو اونجا بذاری که من خوندمه، I will give you that. من بهت میدم. It's like a trapeze bar. It's like a circus person on a trapeze bar. مثل یکی از اوناست که توی سیرک سوار اون دست دایره های God, میله های دایره God میگیرن will throw میپرن. you a new bar. خدا بهت یه دونه میله دیگه میندازه واسه. But you've got to let go of what you're holding on to. ولی باید اولین دایره رو ول کنی And you've got to jump on باید بپری رو دایره دوم and grab the bar. و بعد دایره رو بگیری دوباره. See, the fight for your future, جنگ واسه آینده شما it is more inside of you بیشتر اول از هر چیز درون خود شماست than it is outside of you. تا اینکه بخواد بیرون باشه. The fight for this church's future, this church right here in this area of Brisbane, آینده کلیسایی که اینجا توی بریزبن هست
The fight is not so much out there. جنگش بیرون نیست. It's in here. در همین توه. That's right. There are 10,000 Persians in this city alone. 10,000 تا ایرانی هستن 10,000. اینجا. توی There کوینزلند are 10 تا 2 ایرانی Persian هست. churches in this city. فقط 2 تا کلیسا ایرانی توی این بریزبن هست. Those 2 churches have what? Maybe 70 people total between the 2 churches. احتمالاً این 2 تا کلیسا 70 نفر توش هست. There are 10,000 that we have not yet reached. ولی 10,000 نفر توی کوینزلند هست که هنوز And بهشون Pastor دسترسی Amin, I نداریم. love your spirit. I love your heart. کشیش همین خیلی دوست دارم روحی که در تو هست قلبت. And those that are part of this congregation, افرادی که ما رو این کلیسا you may هستن. say, we're too small to reach all those people. Like, we can't. به خود میگی ما خیلی کوچولوییم که بخوایم تمام این آدما رو بهشون دستی پیدا کنیم. And I'm saying to you that if 2 spies, if Moses and Caleb could have convinced just the other 10, they would have gone in and taken that land. اگر کالیب و یوشع میتونستن برن همه رو در واقع قانع کنن که بتونن برن سرزمین رو بگیرن، شما هم میتونین. آره. See, the fight's not out there, it's in here. جنگ اونجا نیست، این توه. The greatest enemy, the giants in your life, it's not the friends that are leaving you. بزرگترین دشمن شما دوستتون نیست که ولتون کرده رفته. It's not the past mistakes. اشتباهات گذشته نیست. It's not people who've left a church. افرادی که کلیسا رو ول It's کردن not the رفتن lack of نیست. resources. کمبود It's not the lack of skills. کمبود چی؟ منابع نیست. It's not the lack of education. کمبود تحصیلات نیست. It's not people that have hurt you or wounded you or victimized you. مشکل افرادی که شما رو زخمی کردن و داغونتون کردن The نیست. greatest enemy is how you see yourself. بزرگترین دشمن اونجوری است که خودت رو میبینی. And the fight جنگ is to not let the giants این هستش که اجازه ندیم غول‌ها change the way you see yourself. اونجوری که خودت رو میبینی رو عوض بخواد بکنه. طرز دید رو به خودت رو. Shrinking yourself خودتو کوچیک کرد does بکنه. not make God bigger. اگه خودتو کوچولو کنی خدا رو بزرگتر نمی‌کنی. We believe this lie that humility means I shrink myself down. ما با خودمون باور کردیم که فروتنی یعنی اینکه من میام خودم رو کوچولو کنم. I see myself like a grasshopper. فکر می‌کنیم فروتنی یعنی اینکه خودت رو مثل اون ملخ ببینی. Just humility is not thinking less of yourself. فروتنی معنیش این نیست که به خودت کمتر نگاه بکنی، ارزش خودت رو پایین ببینی. It's thinking about yourself less. بلکه یعنی اینکه به خودت کمتر فکر بکنی، انقدر به خودت فکر It's not نکنی. seeing myself as a grasshopper. معنیش این نیست که خودت مثل یه It's ملخ saying I'm ببینی، not thinking about myself. بلکه یعنی اینکه همش 24 ساعته به خودت فکر نمی‌کنی، به خواستهای خودت و What خودم I can do in my من own strength. که من با قوت خودم چیکار میتونم بکنم. I'm thinking about the size of my God. بلکه نگاه میکنم به Shrinking yourself does not make him bigger. اندازه خدا. خودت کوچیک‌ترن خدا رو بزرگ نمیکنه. So daring to believe that God has a plan for your life. پس جرأت داشته باش و Daring قبول to کن believe that که God خدا هم is واسه with شما you. یک وعده داره. Daring to believe that he's with you where you set your foot. و خدا با شما هست هر جایی که قدم بذاری توش. Daring to believe. Daring to believe that when everybody else looks over you جرأت بکنی که وقتی همه به تو رو or برگردوندن discounts you, و تو رو بی خیال شدن در نظر نگرفتن or the enemy has run all over your life, و دشمن اومده هر کاری دلش خواسته تو زندگیت انجام داده، and you dare to believe ولی جرأت داری که قبول کنی، ایمان and داشته rise up باشی out of the ashes و از توی خاکسترها بلند and شی say, I may be weak, و بگی با اینکه من ضعیف but هستم my God is strong. ولی خدای من قوی هست. And daring to believe that he wants to use you, that he will use you, و جرأت داشته باشی که و بدونی که خدا میخواد از تو استفاده کنه و استفاده خواهد کرد that is not arrogance. و این یه غرور نیست. Daring to believe قبول کنی که that God can say, I can erase the past. من میتونم گذشته تو کاملا پاک I'm کنم telling you what can be your future. و میخوام بهت بگم که در آینده تو And چی میتونه daring to باشه believe him, و جرأت داشته باشی که to قبول rise بکنی up که بلند and شی to stand up and say, I'm not a grasshopper. و بلند شی بایستی بگی من اون ملخ نیستم، I'm a son of God. I'm a من daughter of پسر و God. دختر خدا هستم. That is not arrogance. It's not arrogance. این غرور نیست. It is not pride. این
غرور It's not arrogance. It is identity. It is identity. It is بلکه هویت identity. شماست، هویت شماست، هویت شماست. And it is your responsibility. و این وظیفه شماست، مسئولیتتون. Jesus did not die, عیسی مسیح نمرد، pour his blood out, خون خودش رو بریزه adopt you as a son or daughter, و شما رو به فرزندخواندگی For us قبول to کنه be به عنوان victims دختران the و rest of پسران our life. که بخواید تا آخر عمرت نه ویکتیم قربانی باشی، for us to be weak, که بخوای ضعیف for us to باشی، fear what the world may think, که بخوای بترسی از اینکه دنیا راجع به من چی فکر for میکنه us to identify our lives by what somebody else says. و بخوای خودت رو ربط بدی به اینکه بگی What دیگران somebody چی else میگن، has done. هر چی راجع به تو بگن بکنن خودت رو به اون Jesus ببینی. died that you would know who you are. عیسی مسیح جان خودش رو داد تا بدونی که And you تو would واقعا کی rise up هستی، in that identity. هویت خودت رو بدونی و در اون هویت بیستی It's your responsibility و این وظیفه توست so that you'll do whatever it takes که هر چیزی که میخواد to بشه face down your fear, که ولی به ترسات نگاه بکنی to face down your discouragement, بدونی که ترسا و ناامیدی جایی ندارن and to face down your unbelief و بی ایمانی جایی نداره and say, I بندازشون will not let somebody else have my future. و اعلام بکنی که من اجازه نمیدم شخص دیگه‌ای بخواد آینده منو برای خودش I'm going بگیره. for the grapes. من میخوام برم واسه انگورا. Going for it.